رئیس اطلاعات و فرهنگ بدخشان که در این سفر والی ولایت را همراهی میکرد میگوید هدف سفر والی بدخشان بررسی مشکلات اجتماعی و اتخاذ تدابیر برای برون رفت از این چالش ها بود. در ولسوالی شغنان محترم والی صاحب و هیئت همراهشان با مردم جلساتی داشتند، مشکلات مردم را مورد بررسی قرار دادند و به مردم وعده سپردند که انشاءالله ظرف چند وقت دیگر حتما دروازه مکاتب برای تمام دانش آموزان باز میشه. با گفته رئیس اطلاعات فرهنگ بدخشان، در دیداری که والی ولایت با سران قوم و نمایندگان مردم شغنان داشت اعلام کرد که در تطبیق عدالت اسلامی تبعیض وجود ندارد. ما از حکومتدارامون، از زمامدارامون ایرا جدا خواهشمند هستیم که عدالت اسلامی و عدالت اجتماعی را اینها در نظر داشته باشند و مردم همیشه فرق ما بین افغانستان ما شما مذاهبی مختلفی داریم، مردمی مختلفی داریم، قومی مختلفی داریم، یکی تو باز در طرفداری در محکمه و در فیصله و در بازخواست نیست. همچنان والی بدخشان به مردم شغنان اطمینان داده است که پیش از مسدود شدن راهها باید مواد اولیه خوراکی و صحی در شغنان ذخیره شود تا از مشکلات جلوگیری گردد. یکی از مشکلات عمده در شغنان قاچاق مواد مخدر به کشور جمهوری تاجیکستان می باشد. والی بدخشان به مامورین مرزبانی هدایت داده است قاچاقچیان مواد مخدر را بازداشت کنند و به عدالت امارت اسلامی بسپارند. در مسئله قاچاق مواد مخدر و هیروئین کاملا در این ما با شما متعهد هستیم و این مسئولین و منصوبین ما که در اینجا حضور دارند با گوشهای باز بشنوند که کاملا از این جلوگیری شود و کسایی که به عنوان قاچاقبر مواد مخدر هستند در اینجا قاچاقبری میکنند اینها به زودترین فرصت دستگیر شوند و پنجه قانون سپرده شوند. شغنان در 70 کیلومتری شمال بدخشان که 29,000 نفر جمعیت دارد، یک سرزمین سردسیر در ساحل چپ دریای آموز که به مدت 6 ماه راههای مواصلاتی آن از برف پوشیده و مسدود می باشد.